در نخست سرخط خبرها. گسترش روابط اقتصادی امارت اسلامی با جهان. ذبیح الله مجاهد گفت که روابط میان افغانستان و قزاقستان در سطح بسیار خوبی قرار دارد. د دواړو هیوادونو ترمنځ اقتصادي راکړه ورکړه او د اعتماد فضا رامنځته شوې ده. تاکید وزارت امر و معروف بر تطبیق نظام اسلامی. سیف الاسلام خیبر میگوید که نظام افغانستان بر ارزش‌های دینی استوار است. و سایه تهدید بر مذاکرات ایران و امریکا. ترامپ تهدید کرد و قالیباف از پاسخ قاطع سخن گفت. سلام، به میز خبر از آفاق خوش آمدید. امروز دوشنبه اول سرطان 1405 هجری خورشیدی که مصادف است با 22 جون 2026 میلادی. مشروع خبرها. ذبیح الله مجاهد سخنگوی امارت اسلامی با اشاره به اظهارات نماینده ویژه قزاقستان در امور افغانستان گفته است که در حال حاضر روابط میان افغانستان و قزاقستان در سطح بسیار خوبی قرار دارد. مجاهد گفته کابل تلاش میکند با تمامی کشورهای منطقه روابط اقتصادی نزدیکتر و گسترده‌تر برقرار کند. انویتا اندر. ذبیح الله مجاهد سخنگوی امارت اسلامی با اشاره به اظهارات نماینده ویژه قزاقستان در امور افغانستان گفته است که در حال حاضر روابط میان افغانستان و قزاقستان در سطح بسیار خوب قرار دارد. مجاهد به خبرگزاری آفاق میگوید که سطح مبادلات و همکاری‌های اقتصادی میان دو کشور افزایش یافته و گسترش پیدا کرده است. و افزوده است که کابل تلاش میکند با تمامی کشورهای منطقه روابط اقتصادی نزدیکتر و گسترده‌تر برقرار کند. د دواړو هیوادونو ترمنځ اقتصادي راکړه ورکړه او د اعتماد فضا رامنځته شوې ده او دا د دواړو ملتونو په ګټه تمامېږي. افغانستان هم د ټولو خپلو همسایه هیوادونو د سیمې هیوادونو سره د اقتصادي راکړه ورکړې په توسعه باندې کار کوي او دا هڅه روانه ده چې د ټولو اړخونو سره د اقتصادي راکړه ورکړې سہولت ایجاد شي او برنامه او پروژې تطبیق شي په افغانستان کې هم او بل په سیمه ییزه کچه باندې اقتصادي ښه محور رامنځته شي. افغانستان په دې کې ښه رول ولري. در شرایطی که مسئله تعامل و به رسمیت شناسی امارت اسلامی همچنان حل نشده باقی مانده است، قزاقستان از ادامه رویکرد تعامل عملگرایانه بدون به رسمیت شناسی با امارت اسلامی خبر داده و بر اهمیت نقش این کشور در معادلات امنیتی و اقتصادی منطقه تاکید کرده است. یرکین توکوموف نماینده ویژه رئیس جمهور قزاقستان در امور افغانستان گفته است که آستانه در کنار گسترش همکاری‌های ترانزیتی، انرژی و بشردوستانه با افغانستان مشارکت این کشور در سازوکارهای منطقه‌ای را برای مقابله با تهدیدهای مشترک از جمله هراس‌افکنی، مهاجرت‌های غیرقانونی و قاچاق مواد مخدر ضروری می‌داند. لکه څنګه چې روسانو دا کار کړی دی، زما په فکر دغه نه وروسته به همدغه هیوادونه هم د روسیې په پله باندې به پل کېږدي. ځکه دا د یوه نه تنها چې دلته سیاسي او اقتصادي مسایل دي، بلکې هغه څه چې په مطبوعاتو کې ویل کېږي چې افغانستان خطر دی او موږ کولی شو چې په صورت کې چې په رسمیت مو وپېژنو، نو بیا دوی سره امنیتي تړونونه امضا کړو چې دوی مطمئن شي، در حالی کې چې اوس هېڅ خبره نشته. لا تر اوسه پورې 15 کاله د اسلامي امارت تېرېږي، یوه پېښه چا نه ده درج کړې. با این حال با در نظر داشت نقش قزاقستان در منطقه، شمار از آگاهان گفته‌های مقامات قزاقستانی را در بخش تقویت روابط ارزنده عنوان می‌کنند. با باور این آگاهان تمامی کشورهای منطقه باید حسن نیت خود را در قبال افغانستان عملاً از طریق به رسمیت شناسی امارت اسلامی نشان دهند تا زمینه ادغام دوباره امارت اسلامی با کشورهای منطقه فراهم گردد. د سیاسی و اقتصادی و تعاملات لپاره دا درست عمل ده، مګم هغه وخت په دغه هیوادو په خبرو باندې باور او اعتماد پکار دی چې عملاً افغانستان په رسمیت وپېژني. بیا دغه د ټولې نړۍ سره د افغانستان تعامل افغانستان د ستونزو غمیزو څخه ژغورل دي.
با توجه به تحولات امنیتی اخیر و تلاش‌های امارت اسلامی در تامین ثبات داخلی و کنترل مرزهای کشور، این روند می‌تواند به عنوان یک عامل مهم در ارتقای سطح تعاملات رسمی در منطقه ارزیابی شود. با باور آگاهان این رویکرد ظرفیت آن را دارد تا زمینه‌ساز بحث‌های جدی‌تر پیرامون گسترش روابط دیپلماتیک و حتی طرح موضوع به رسمیت شناسی در سطح منطقه‌ای گردد. سیف الاسلام خیبر سخنگوی وزارت امر به معروف و نهی از منکر میگه که اگر جامعه جهانی از تنوع و حق تعیین سرنوشت ملت‌ها سخن میگوید، باید این اصل را در مورد جامعه اسلامی نیز بپذیرد. او در صفحه اکس خود نوشته که همان گونه که فرانسه حق دارد نظام سکولار خود را داشته باشد و امریکا نظام قانونی خود را، افغانستان نیز حق دارد نظام خود را بر اساس ارزش‌های دینی و فرهنگی اکثریت مردم تنظیم کند. او با بیان اینکه هیچ دولت در جهان آزادی مطلق نمیپذیرد گفته است که کشور با اکثریت مسلمان حق دارد که زندگی عمومی خود را بر پایه ارزش‌های دینی خویش تنظیم کند. مولا عبدالغنی برادر معاون اقتصادی ریاست الوزراء در دیدار با سفیر قطر در افغانستان درباره سرمایه‌گذاری قطر در افغانستان، توسعه همکاری‌های اقتصادی دوجانبه و شماری از مسائل منطقه‌ای گفتگو کرد. به گفته معاونیت اقتصادی ریاست الوزراء، دو طرف بر تقویت روابط اقتصادی و گسترش همکاری‌های مشترک میان افغانستان و قطر تاکید کردند. د دې کتنې پر مهال په افغانستان کې د قطر دولت پر پانګونې د دواړو لورو ترمنځ د اقتصادي همکاریو پر پراختیا او یو شمېر سیمه ییزو موضوعاتو بحث او خبرې وشوې. و در خارج از کشور، دور نخست مذاکرات امریکا و ایران در سوئیس به پایان رسید. این گفتگوها همزمان با ادامه تنش‌ها بر سر تنگه هرمز و درگیری‌های لبنان برگزار شد. دونالد ترامپ رئیس جمهور امریکا تهدید کرد که اگر تهران جلوی نیروهای نیابتیش در لبنان را نگیرد، امریکا دوباره ضربه سخت به ایران خواهد زد. در مقابل محمد باقر قالیباف رئیس مجلس ایران در واکنش به تهدید ترامپ گفته که نیروهای مسلح ایران در صورت نیاز آماده پاسخ هستند. حضرت محمدی میغش. پس از ماها جنگ و تقابل لفظی سرانجام نخستین دور مذاکرات ایران و امریکا پس از امضای تفاهم تهران و واشنگتن در سوئیس برگزار شد. میانجی‌ها اعلام کردند این دور از مذاکرات که همزمان با ادامه تنش‌ها بر سر تنگه هرمز و درگیری‌های لبنان آغاز شده بود، روز دوشنبه به پایان رسید. اما هنوز هم سایه تنش‌های لفظی مقام‌های امریکا و ایران بر سر مذاکرات سنگینی می‌کند، به گونه‌ای که دونالد ترامپ رئیس جمهور امریکا تهدید کرده که اگر تهران جلوی نیروهای نیابتیش در لبنان را نگیرد، امریکا دوباره ضربه سختی به ایران خواهد زد. ایران باید فوراً جلوی نیروهای نیابتی خود در لبنان را که پول زیاد خرجشان شده است بگیرد تا دردسر ایجاد نکنند. ایران اگر این کار را نکند دوباره با آنها ضربه سخت خواهیم زد، درست مثل هفته گذشته، فقط شدیدتر. تهدیدهای ترامپ علیه تهران با واکنش تندی مقامای ایران مواجه شده. محمد باقر قالیباف رئیس مجلس ایران در واکنش به تهدید ترامپ گفته که نیروهای مسلح ایران در صورت نیاز آماده پاسخ هستند. قالیباف گفت که این تهدیدها برای ایران اهمیتی ندارد و اگر مؤثر بود واشنگتن به وضعیت کنونی دچار نمیشد. با خودشان فکر نمی‌کنند که اگر تهدیدهایشان نتیجه‌ای داشت به استحصال امروز نمی رسیدن. ما تهدیدهای امریکایی ها را به جای حساب نمی کنیم. بهتر است مراقب اظهار نظرهای خود باشند. نیروهای مسلح ما آماده اند تا به نحو دیگر پاسخشان را بدهند. هرچی حرف بزنند این ماییم که عمل می کنیم. اما سید عباس عراقچی وزیر خارجه ایران گفت که میانجیگری‌های پاکستان و قطر برای پایان دادن به جنگ لبنان پیشرفت‌های بزرگی به همراه داشته. وی در برگه اکس خود نوشته که برخی محدودیت‌ها در بخش‌های اقتصادی کاهش یافته، زمینه آزادسازی دارایی مسدود شده فراهم شده و برنامه‌های برای بازسازی و توسعه ایران مطرح شده است. میانجیگری خستگی ناپذیر پاکستان و قطر پیشرفت‌های بزرگ را برای پایان دادن به جنگ لبنان به همراه داشته است. صادرات نفت و پتروشیم معاف شده است. محاصره لغو شده است. برخی از دریاهای مسدود شده آزاد شده و طرح بزرگ بازسازی و توسعه برای ایران آغاز شده است. اولین آزمون واقعی سلول کاهش تنش لبنان. این اظهارات در حال مطرح می شود که قطر و پاکستان در بیانیه مشترک اعلام کردند نخستین دور مذاکرات سطح بالا میان ایران و امریکا با میانجیگری دو کشور در سوئیس پایان یافته. بر بنیاد این بیانیه کمیته اعلی رتبه بر سر نقشه راهی برای دستیابی به توافق نهایی ظرف 60 روز توافق کرده و زمینه برای آغاز مذاکرات فنی فراهم شده. با وجود آغاز مذاکرات مستقیم و میانجیگری قطر و پاکستان، ادامه
تهدیدهای متقابل میان تهران و واشنگتن نشان می‌دهد که مسیر توافق همچنان با چالش‌های جدی روبروست. رسیدیم به آخرین بسته خبری از میز خبر آفاق. وقت به شما خوش.